یا جابر الدنیا عند ذوی الالباب که فیء الظلال. دنباله اونچه که حضرت باقر سلام الله علیه به جابر درباره دنیا فرمودن، مثل سایه است. فیء اون سایه بعد از زوال رو میگن که این سایه است. همچنانی که این سایه اعلام پایان روزه، هم در لحظه به لحظه ای که این سایه طولانی می شود، این نشان میده که روز داره تمام میشه. این عمر ما هم همینجوره. دنیا اینجا یعنی عمر من و شما، مثل همین سایه است. هرچی این سایه طولانی تر می شود، معناش این است که به اون آخر داریم نزدیکتر می شود. به این باید توجه کرد. کفی الظلال، هرچی میگذرد در واقع داره به اون انتها نزدیک میشه.